سلام خدمت همه دوستان عزیز، مخاطبین گرامی. امیدوارم که هر کجا که هستید سالم، تندرست و پرنشاط باشید. یکی از نکات بسیار مهمی که بعضا اشاره میشه بهش و سوال میکنن در این خصوص اینه که تکنولوژی دید در شب چیه و بحث این که دوربین هوشمند خودرو در شب تکلیفش چی میشه و آیا ما فرض کن ماشینمون رو جایی که میگذاریم در شب، حالا چه سطح شهر یا محل سکونت در پارکینگ و امثالهم، چه اتفاقی میفته؟ آیا ما میتونیم نظارت کافی و مطلوب رو داشته باشیم یا نه؟ در این خصوص سعی میکنم مختصر نکاتی رو خدمتتون عرض کنم. امیدوارم که مفید فایده واقع بشه. ببینید، عملکرد دوربین های هوشمند خودرو دقیقاً مشابه عملکرد ساختار چشم ما انسان هاست. شما اگر دقت بفرمایید، چشم با فرض بر داشتن یک در واقع چشم سالم و سلامت کامل در این عضو مهم از بدن، بیایم تفکیک کنیم روز و شب رو. خب خیلی اوقات پیش میاد که شما خیلی عادی وقتی روزانه امور روزانه رو دنبال میکنید، در محیط های مختلف با فرم های مختلف نوری هم همراه هستید و به طور طبیعی هستن خیلی اوقات ممکنه ما دقت هم به این نکات ریز نکنیم. اما باید دقت داشته باشیم که چشم ما در تمامی این شرایط مختلف نوری به صورت اتوماتیک داره عمل میکنه و بهترین حالت تصویری رو برای ما ایجاد میکنه. فرض کنید ما در سطح شهر داریم حرکت میکنیم و دقیقاً در نقطه مقابلمون تابش نور آفتاب و نور شدید آفتاب رو داریم. خب خیلی از اوقات اگر به خودمون دقت بکنیم و عملکرد ما چشممون در اون لحظه، میبینید که خیلی اوقات ممکنه ما چشممون رو به هم فشار بدیم، یا فرض کن ترجیحاً سعی میکنیم بعضا نگاهمون را از رو به رو به اطراف یا یه لحظه در حد 1 ثانیه خیلی کوتاه فرض کن به سمت پایین متمرکز کنیم که یک آرامشی برای چشممون حاصل بشه، چون پیوسته نگاه کردن به یک منبع نور بزرگ مثل آفتاب از مقابل گاهی اوقات خسته کننده میشه برای چشم. چرا؟ چون اون لحظه داره چشم با تمام توان به اشکال مختلف خودش رو منطبق میکنه با اون میزان نور ورودی و با اون شرایط نوری تا بتونه تصویر خوب و دائم و پیوسته‌ای رو برای ما ایجاد بکنه. خب باز تصور کنید شما در حالت مسافرتی در جاده هایی دارید طی میکنید مسافت رو که در واقع وارد یک تونل میشید. خب توی تونل عموما شما وقتی که لحظه ورودتون رو تصور میکنید که الان میخوایم وارد بشیم، از یک حالت پر نور در حالت فضای آزاد یک دفعه میریم در یک فضای تقریبا حالا دالان شکل طولانی و تاریک با حداقل نوری و مجدد از اون فضای کم نور میایم ورود پیدا میکنیم به مجددا اون فضای بگیم پر نور، یا به عبارتی همون حالت طبیعی قبلی که در واقع درش داشتیم رانندگی میکردیم. خب دقیقاً توی این شرایط هم اگر دقت بفرمایید، چه اون زمانی که ما میخوایم از فضای پر نور و حالت طبیعیمون ورود کنیم به در واقع تونل، چه زمانی که از تونل میخوایم در واقع خروج پیدا بکنیم، باز دوباره اینجا هم چشم ما کمی حالت آزردگی براش ایجاد میشه و سختمونه. گاهی اوقات با وجود اینکه چشم ما عمل کردش خیلی خوبه، فرض رو بر این گذاشتیم که سلامت کامل رو در چشم در واقع داریم تصور میکنیم، اما بازم با این حال چون میخواد از یک تغییر ملموس و در واقع بزرگی خودش رو عبور بده، از یک منبع پر نور وروده به یک منبع کم نور و مجددا از کم نور به پر نور،
این کمی چشم رو دچار خستگی یا آزردگی میکنه و حتی چه بسا ممکنه که حوادثی هم در این تغییرات نوری، حوادث رانندگی هم رخ بده. خب تمام اینها با چشم ما توی حالتهای مختلف داره به شکل اتوماتیک پردازش میشه، عمل میشه و تصویر خوب رو ما داریم. حالا همین رو بیاد شما تصور بکنید در یک دوربین، به طور کلی در دوربین های مداربسته و همینطور صنعت دوربین های هوشمند خودرو. خب طبیعتاً همون شرایط نوری رو ما با خودرومون هم در واقع درش میتونیم واقع بشیم و قرار بگیریم. مثل همون چشممون زمانی که داریم حرکت میکنیم و شرایط مختلف نوری رو پشت سر میگذاریم، دوربین ما هم دقیقاً همون شرایط رو داره با ما همزمان طی میکنه. خب چه اتفاقی میفته؟ به طور مثال در طول روز ما داریم حرکت میکنیم. فرض کنید الان سطح شهر هست و دوربین ما مثل همون مثالی که زدم برای چشم در جاده‌ای داریم حرکت میکنیم که تابش نور آفتاب هم به طور مستقیم داره در واقع به ما وارد میشه. خب اینجا هم دوربین ممکنه در واقع از نظر ایجاد تصویر دچار مشکل بشه. در دوربین های قدیم و ابتدایی ما عموما صرفا یک در واقع سنسوری رو داشتیم که این وظیفه‌اش این بود که تصویر رو ایجاد کنه، یعنی از نور ورودی که در واقع براش حاصل میشد تبدیل بشه به سیگنال تصویری و در واقع تصویر در خروجی اون ما تصویر رو داشته باشیم. خب توی این حالت شما وقتی توی یک حالت پر نور یا شدت تابش قرار میگیرید، عملا تصویرمون از بین میره، یعنی یک تصویر خیلی با پس‌زمینه پر نور و نورانی رو خواهیم داشت که عموما خیلی از اوقات حتی جزئیات و دیتیل رو هم ما نمیتونیم درش بعداً بررسی بکنیم و کلا رنگ ها میریزه به هم و یک تصویر نامطلوبی رو ما خواهیم داشت. عموما دوربین های ابتدایی این مشکل رو در واقع ما درشون میدیدیم. خب کم کم با ارتقای تکنولوژی و فناوری های مختلفی که در واقع توی این صنعت صورت گرفت اومدن و بحث های مختلفی رو پیاده کردن. عنوان های مختلفی داره، نمیخوام زیاد وارد بحث فنیشون بشم ولی مختصر اشاره میکنم. فرض کنید مثلا تکنولوژی WDR در دوربین ها یا صنعت دوربین های مداربسته که در واقع واید داینامیک رنج هست که برای کنترل و ایجاد تعادل نوری در بین یک فضای با نور یا بگیم پر نور نسبت به یک فضای کم نور و فاقد نور میاد، این تعادل نوری رو ایجاد میکنه که شما یک تصویر تقریبا مساوی و موازی رو همزمان از هر دو بخش در واقع محیطی نوریتون داشته باشید. مثل فرض کنید فضای بانک ها رو ترسیم بکنید در ذهنتون. وقتی که شما وارد سالن بانک میشید، از یک فضای پر نور وارد سالن میشید. عموما فضای سالن ها حالا الان البته سعی کردن بحث روشنایی و نور پردازی رو در سطح سالن ها به شکل کاملا طبیعی به حد ایدئال و مطلوب برسونن که در واقع دوربین ها هم بتونن بهترین تصویربرداری ها رو بکنن. اما فرض کنید حالا تو همین حالت نوری یا وقتی شما به سمت بیرون نگاه میکنید مجددا میبینید که فضای سالن تقریبا یک فضای کم نورتری رو نسبت به فضای بیرون که شما ازش در واقع اومدید به سمت سالن دارید. خب فضای بیرون یک فضای پر نور به حساب میاد توی این مثال و در فضای سالن یک فضای کم نورتر. خب دوربین هایی که عموما روی سمت پیشخوان ها هستن یا از پشت سرتر اونها دوربین هایی که نصب هستن به سمت عموما فضای سالن، اینها عموما یک سمت تصویر، یک بخش از تصویر در واقع همون فضای درب ورودی سالن ها به حساب میاد که در واقع داره اون نور درش میتابه و وارد میشه. خب این تکنولوژی WDR باعث میشه که شما همزمان بیرون سالن و داخل سالن رو همزمان با هم تقریبا توی یک تعادل نوری ببینید و یک تصویر مطلوبی رو داشته باشید، پس بتونید جزئیات رو در هر دو بخش دنبال بکنید بعداً در زمان بازبینیتون. یا مثلا تکنولوژی فرض کن BLC یا Backlight Compensation که در واقع این توی بحث تابش مستقیم منابع نوری
زمانی که ما در واقع یک منبع پر نور رو در مقابل در واقع CCD یا حسگر دوربین تصور بکنیم، باعث میشه که اون دوربین اگر این تکنولوژی رو نداشته باشه عملا تصویر از بین بره، چون تابش یک منبع پر نور و شدید به در واقع سمت دوربین میتونه تصویر رو آسیب بهش وارد بکنه و عملا تصویر ما همش بشه سفید. مثل همون حالتی که فرض کن در واقع ما پشت فرمون داریم رانندگی میکنیم و فرض کن شما مستقیما به مرکز آفتاب و خورشید نگاه بکنید، خیلی چشم آسیب می‌بینه و حتی شما تصویر رو دیگه تصویر خوبی ندارید، مگر اینکه چشمتون رو ببندید، کمی تأمل بکنید و مجدد باز بکنید که یک تعادل در واقع تصویری براتون ایجاد بشه و بتونید به جهت اون به وجود اومدن تعادل نوری مجددا همه جا رو خوب ببینید. خب مثلا همین بحث BLC کمک میکنه که منابع نوری که مستقیما به دریچه لنز دوربین در واقع دارن تابیده میشن اینها محدود بشن و با محدود شدنشون تصویر از بین نره و تصویر خوب رو ما همچنان به صورت پیوسته و دائم داشته باشیم. فرض کنید شما شب توی اتوبان ها یا توی جاده ها دارید حرکت میکنید، این مثال مخصوص به خصوص موقعیت شب هست که با خودرو داریم حرکت میکنیم. خب و از جاده مقابل ماشین هایی که میان مثلا فرض کن نور بالا میزنن یا یک ماشین داره در لاین مخالف ما با منبع چراغ در واقع جلویی که روشن داره حرکت میکنه به سمت ما همزمان فرض کن در نقطه مقابل ما قرار بگیره و این بتابه به سمت دوربین ما. دقیقاً میبینید که اگر این تکنولوژی ها وجود نداشته باشه تصویرهای ما از بین میره، تصاویر دوربین ما دچار آسیب میشه. خب این تکنولوژی میاد محدود میکنه، یعنی دقیقاً منبع تابش نوری که از خودروی مقابل داره در واقع تابیده میشن اینها محدود بشن و با محدود شدنشون تصویر از بین نره و تصویر خوب رو ما همچنان به صورت پیوسته و دائم داشته باشیم. فرض کنید شما شب توی اتوبان ها یا توی جاده ها دارید حرکت میکنید، این مثال مخصوص به خصوص موقعیت شب هست که با خودرو داریم حرکت میکنیم. خب و از جاده مقابل ماشین هایی که میان مثلا فرض کن نور بالا میزنن یا یک ماشین داره در لاین مخالف ما با منبع چراغ در واقع جلویی که روشن داره حرکت میکنه به سمت ما همزمان فرض کن در نقطه مقابل ما قرار بگیره و این بتابه به سمت دوربین ما. دقیقاً میبینید که اگر این تکنولوژی ها وجود نداشته باشه تصویرهای ما از بین میره، تصاویر دوربین ما دچار آسیب میشه. خب این تکنولوژی میاد محدود میکنه، یعنی دقیقاً اون تابش منبع تابش نوری که از خودروی مقابل داره در واقع ایجاد میشه و ساطع میشه رو میاد به صورت نرم افزاری محدود و کنترل میکنه و به یه جهت این کنترل میتونه پایداری رو در تصویر ما در واقع ایجاد بکنه و تصویر خوب و قابل قبولی رو به صورت پیوسته حتی تا زمان نزدیک شدن کامل اون خودروی مقابل و اون منبع نوری ما داشته باشیم. خب یا بحث HLC یا فرض کن ارتقا یافته همین تکنولوژی ها که در واقع تحت نام های مختلف مثل DWDR که دیجیتال در واقع داینامیک واید داینامیک رنج شد که به صورت دیجیتالی اومد باز دوباره روی تصویر پردازشش رو انجام داد، و یا اینکه 3D NR یا 3D Noise Reduction برای کاهش میزان نویز تصویر زمانهایی که به خصوص توی بحث شب و فضاهای کم نور اگر این تکنولوژی ها وجود نداشته باشن تصاویر ما میتونه همراه با پارازیت های نوری یا حالت های نویزی همراه باشه به صورت حالت های دونه‌ای و یا حالت برفکی که وجود این تکنولوژی میتونه مثلا به کاهش اینها یا به حداقل رسوندن اینها منجر بشه و تصاویر ما همچنان توی همون شرایط بد نوری هم یا کم نوری هم بتونه پایدار باشه و مطلوب ادامه پیدا بکنه. خب پس وجود این تکنولوژی ها باعث میشه که دقیقاً عملکرد دوربین ما هم در تمام اون شرایط مختلف نوری مثل چشم ما انسان بتونه یک تصویر خوب و پایدار و مطلوبی رو برای ما همیشه به ارمغان بده.
عرضم به حضورتون که حالا بحث شب رو بنابراین اگر ما متمرکز بشیم روش، دقیقاً مثل حالا بیایم عملکرد چشم انسان رو بازگریزی بزنیم. وقتی شما توی محیط کم نور قرار میگیرید، میبینید که قدرت تشخیصتون، قدرت بیناییتون در ابتدا کاهش پیدا میکنه. یعنی به نسبت یک فضای پر نور و حالت طبیعی که فرض کن توی همون روز هم ما اصلا تصور بکنید یه دفعه میریم وارد محیط پارکینگمون میشیم، خب ما از یک فضای پر نور بیرون و حالت طبیعی نوری یه دفعه رفتیم توی حالت کم نور. خب میبینید به همون نسبت میبینید که افت دید پیدا میکنیم. فرض رو بر این گذاشتیم که چشم ما هم در سلامت کامل به سر میبره. خب حالا به همون میزان شما فرض کنید که اون پارکینگی که ما واردش میشیم از نور کمتری برخوردار میشه، مثلا پارکینگ های زیرزمینی یا پارکینگ هایی که در واقع زیر ساختمان ها قرار دارن و در منهای فرض کن طبقه منهای نمیدونم -1 -2 -3 و همراه با روشنایی های کم. خب به همون میزان وقتی شما وارد اون طبقه های کم نور میشید، میبینید که به همون میزان هم شما افت بینایی پیدا میکنید و این طبیعیه. چرا؟ چون یکی از پارامترهای بسیار مهم و دخیل در ایجاد تصویر خوب برای چشم ما بحث نوره. شما وقتی نور رو حذف بکنید چشم ما سالمه، معنیش این نیست که چشم ما مشکل داره، نه اینطور نیست، ولی نور مکفی نیست در محیط. چرا؟ چون در واقع یکی از پارامترهایی که برای ایجاد یک تصویر خوب ما انسان نیاز هست وجود داشته باشه بحث نوره. اگر هیچ نوری در واقع در محیط وجود نداشته باشه، عملاً ما امکان دیدن رو نخواهیم داشت و هیچ چیزی رو نمیتونیم ببینیم، تا جایی که شما وقتی در تاریکی مطلق قرار میگیرید عملاً این به صفر میرسه. دقیقاً این مثال رو شاید برای هممون پیش اومده باشه، ولی به حالا بگیم با تمرکز و دقت بالا بهش فکر نکرده باشید. خب پس همین حالت وقتی داره برای چشم ما رخ میده، همین رو حالا شما متصور بشید برای بحث دوربین. دقیقاً و با فرض بر اینکه دوربین خیلی خوبی داریم، یعنی یک دوربین با کیفیت بالا و ساخت یک فرض کن کمپانی یا لیدر پیشرو در این صنعت، پس از نظر بحث کیفی توی حد ماکسیموم در واقع داریم تصور میکنیم. خب این دوربین رو ما قرار دادیم یا میبریش توی همون فضایی که وقتی چشم ما وارد شد عملاً با افت بینایی و افت دید در واقع باهاش روبرو شد. خب دقیقاً برای بحث دوربین همین اتفاق میفته. یعنی شما وقتی که دوربینتون وارد همچین محیطی میشه از سمت فضای پر نور و در واقع نور مطلوب میره توی فضای کم نور، دقیقاً به همون میزان دید و عمل کرده اون دوربین ممکنه تحت شعاع قرار بگیره. خب اینجاست که اومدن و تکنولوژی هایی که پیاده کردن برای بهبود بخشیدن به این امر رونمایی شد و یکی از اونها تکنولوژی بحث استارویز هست که مختص شرکت و کمپانی معتبر جهانی سونی هست. این تکنولوژی باعث میشه که شما از در واقع حداقل میزان نور محیط میاد پردازش تصویر رو انجام میده و برای شما یک تصویر خوب و متعادلی رو ایجاد میکنه و مطلوب. یعنی اینکه وقتی شما ماشینتون در یک فضای کم نوری قرار میگیره، به صورت اتوماتیک این تکنولوژی میاد به کمک دوربین و در واقع از حداقل میزان نور موجود در محیط تلاش میکنه با پروسه‌ای که در واقع انجام میده بتونه یه تصویر رو از نظر نوری متعادل بکنه و یک تصویر خوبی رو ایجاد بکنه که ما حتی بتونیم جزخوانی رو در اون شرایط نوری بعداً توی تصاویری که برامون ثبت و ضبط شده داشته باشیم. خب پس وجود این تکنولوژی ها بر دوربین های هوشمند خودرو بسیار مهمه و نبود اینها یا در واقع غیر واقعی بودن اینها به همون میزان میتونه در واقع در نداشتن تصویر خوب در واقع خودش رو نشون بده. حالا یکی دو تا نکته رو هم باید بهش اشاره کرد که در واقع پس باید بهش دقت بکنیم. یکی این که
کیفیت اون دوربینی که در واقع ما داریم باهاش کار میکنیم پس در اولویت، یعنی شما مشابه همون چشم سالم که در واقع گفتیم در نظر بگیریم، این رو همیشه دقت داشته باشید که یک کالای خوب، یک دوربین خوب در واقع میتونه در اون شرایط مختلف نوری هم کارکرد و عملکرد خوبی رو به همراه داشته باشه. یک نکته دیگه وجود اون قابلیت‌های مهم فنی هست که در واقع باید روی یک دوربین خوب اون سازنده لحاظ کرده باشه. چرا؟ که بتونه در شرایط مختلف نوری و در شرایط متنوع از نظر نوری بتونه با پردازش هایی که روی تصویر اعمال میکنه و اعمال میشه تصویر خوب رو برای ما ایجاد بکنه. پس این هم یک نکته عرضم به حضورتون که و وجود تکنولوژی دید در شب که حالا شاخص ترینش میشه به همون بحث استارویز، سونی استارویز که مربوط به شرکت سونی هست اشاره کرد که برخی از کمپانی های مطرح و لیدر عموما سعی میکنن که از این تکنولوژی برای شب خودشون استفاده بکنن. چرا؟ چون که قیمت به هر حال استفاده از این حسگرها و سنسورها به نسبت بقیه سنسورها که حالت معمولی و رایج رو دارن تو بحث تجاری بازار خیلی گرانترن و گران قیمت‌تر در واقع به حساب میان. پس این سه تا آیتم دست به دست هم میدن که در یک محیط کم نور یا فاقد نور دوربین ما بتواند همچنان یک تصویر مطلوبی رو برای ما ایجاد بکنه. حالا شما به هر میزانی که یک کدوم از این پارامترها رو بیایید کمش بکنید، مثلا دوربینتون بشه یک دوربین معمولی، خب توقعی دیگه نمیتونید داشته باشید ازش. چرا؟ چون اون دوربین معمولی اولا از نظر طراحی و تولید کاملا معمولیه، یعنی نه از نظر طراحی و نه از نظر متریال و کیفیت اون آلیاژ ها یا قطعات و چیپست هایی که درش استفاده شده مطرحه. پس بنابراین توانمند نیست اصلا که بتونه یک تصویر مطلوبی رو ایجاد بکنه. در ثانی معمولا دوربین های معمولی هستن فاقد اون آیتم های دوم و سوم هم هستن. چرا؟ چون هدف این بوده که قیمت تمام شده یا اون کالا پایین بیاد و در حداقل در واقع کار قرار بگیره، حداقل سطح قیمتی قرار بگیره. پس بنابراین اصلا ازش انتظاری نمیشه داشت که توی اون شرایط نوری یا فاقد نور شما همچنان یک تصویر خوب داشته باشید. حالا برعکسش وقتی که شما یک دوربین خوب رو در نظر بگیرید، یک دوربین مطرح، حالا چه در حوزه دوربین های مدار بسته، چه در حوزه دوربین های هوشمند خود رو، یا حتی در حوزه حالا همون دوربین های مدار بسته مثلا تو حوزه دیجیتال، که ما حتی همین رو تو حوزه آنالوگ هم سال قبل همین قضیه رو حتی داشتیم که بهترین های آنالوگ اومدن و سریع تو بحث شب خودشون رو بروز کردن و تونستن دوربین هایی رو ارائه بدن که با وجود اینکه آنالوگ بود ولی بهترین تصاویر رو توی شب ما ازشون میتونستیم داشته باشیم. به طور مثال دوربین های بوش آلمان که در واقع معروف بود، اینها دنیان XF بود که رونمایی شد از بوش آلمان و زیر نور ماه، یعنی شما وقتی دوربین رو میبردید و توی یک فضای دشت و بیابان که فاقد نور، یعنی هیچ نور کمکی فیزیکی و حالا بگیم محیطی از نظر حالا بگیم پروژه‌ای مثلا اونجا پیاده نشده باشه و فقط شما یک نور ماه رو و ستاره ها رو داشتید توی اون فضا، واقعا یک تصویر ایدئال و عالی رو میومد ایجاد میشد تو دل شب. بنابراین این وجود این پارامترها میتونه به ایجاد یک تصویر خوب در شب به ما کمک بکنه. نکته فنی در واقع الان هم که الان میخوام خدمتتون عرض بکنم رو هم در نظر داشته باشید و اونم اینه که حالا اومدیم ما همه اینها رو همزمان ما روی دوربینمون داشتیم، باز هم تصور این که یا توقع این که من در اوج تاریکی، یعنی فرض کنیم مثلا تاریکی مطلق، یک تصویر کاملا روشنی داشته باشم، این جزء عملا نشد هاست. یه پرانتز باز کنم، باز پرانتز فنی که خود همین قضیه رو ما میتونیم مثلا فرض کنیم با بحث IR پوشش بدیم، چون خود بحث مقوله IR هم توی همین موضوع میتونه قرار بگیره و
باعث بشه که اصلا تو اوج تاریکی و تاریکی مطلق خیلی خوبی حتی داشته باشید. اما من میخوام این قسمت رو فعلا حذف کنم، چون ما در دوربین‌های هوشمند خودرو به ویژه سمت جلو فاقد آی آر هستیم، چون اصلا آی آر معنی نداره برای سمت مقابل. پس بنابراین با فرض بر این که ما بخش آی آر رو میایم از نظر فنی حذف میکنیم، این توقع داشتن این که یک تصویر مثلا خوبی رو من مثل حالتی که زمانی که مثلا ماشینم توی روز داره حرکت میکنه و برام ایجاد میکنه توی اون حالت داشته باشم، این اصلا یک حالت نشده. حتی با وجود اینکه من یک تکنولوژی در واقع دید در شب هم روی دوربینم دارم، حتی با وجود اینکه دوربینم هم از یک کمپانی کاملا مطرح معتبری هست و تمامی اون پارامترهای فنی مهم هم که برای در واقع شرایط مختلف نوری یا شرایط مختلف در واقع مکانی و محیطی برای دوربین اومده لحاظ شده هم در اختیار ما هست. اما با این وجود توی تاریکی مطلق ما این انتظار رو نباید داشته باشیم. چرا؟ چون ما وابسته ایم به نور محیط، یعنی به هر میزان که نور در محیط ما داشته باشیم و برای ما نور وجود داشته باشه، به همون میزان شما امکان دریافت یک تصویر خوب رو در اون لحظه از دوربینتون میتونید داشته باشید که فرضمون بر این باشه که اون سه تا نکته فنی هم رعایت شده باشه تازه توی دوربین. پس این نکته مهمی بود که من میخواستم خدمت شما دوستان عرض بکنم در خصوص بحث شب، تکنولوژی شب و عملکرد دوربین توی این حالت نوری که امیدوارم برای همه شما عزیزان مفید فایده واقع شده باشه. همراهی گرم شما همچنان برای ما مایه محتواهای شرکت عموما از بخش فنی توسط بچه‌ها توی شرایط مختلف در واقع تهیه میشه و اینها با سختی همراه هست. همراهی شما این رو برای ما این میزان سختی رو برای ما کاهش میده و برای ما یک باعث ایجاد یک انگیزه بیشتر و بهتری خواهد بود که بتونیم برای شما محتواهای بهتر و در قالب موضوعات مختلف و متنوع رو همچنان ادامه بدیم و داشته باشیم. توی فضاهای مختلف در واقع شبکه‌ای مثل یوتیوب، بحث اینستاگرام، وبسایت شرکت سعی کردیم که اطلاعات جامع، کامل و دائما به روز برای همه شما عزیزان و مخاطبین گرامی تهیه بشه، بارگذاری بشه. همراه ما باشید و اگر هم سوال فنی برای شما هست سوالاتتون رو مطرح کنید. مهم اینه که ما آگاه بشیم، مهم اینه که ما ارتقاء سطح فرهنگ در واقع عمومی رو در این حوزه بتونیم به شکل مطلوب داشته باشیم و ببینیم و انشاءالله که هممون بتونیم انتخاب‌های خوب، درست و صحیحی رو منطبق با نوع نیاز و استفادهمون در این حوزه برای خودمون و خودرومون در واقع داشته باشیم. امیدوارم هر کجا که هستید سالم، تندرست و شاد باشید همچنان و شما رو به خدای بزرگی میسپارم و تا خبری دیگر و موضوعی دیگر امیدوارم همتون پیروز باشید. خدا نگهدار.